عزیزان، آیا سکس معقدی یا رابطه از پشت سر با خانم در دین مبین اسلام جواز دارد؟ در مورد این موضوع جالب و در این حال بسیار مهم، علمای بزرگ دین مبین اسلام نظریات مختلفی دارند. قبل از اینکه حرفهای دکتر صاحب ذاکر نایک که متفاوت‌تر از علمای دیگر در رابطه با این موضوع صحبت کرده است را بشنویم، میریم با هم حرفهای عالم فارسی زبان را که در رابطه صحبت کرده را میشنویم و در ادامه حرفهای دکتر صاحب ذاکر نایک. رسول الله صلی الله علیه و سلم برای کسایی که این جریمه را ارتکاب میشن، یعنی همراه همسر خود از راه غیر مشروع یعنی از عقب نزدیک میشن، 3 اصطلاح استعمال کرده. چند اصطلاح؟ 3. در یک حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که من اتی حائضا، اگر کسی با یک خانمی که در حالت حیض سعادت ماهوار است یا با یک خانمی که از راه شرمگاه خلفی از او استفاده میکنه دوبارش، و یا پیش کاهن میره و تصدیق را میکنه به او چیزی که گفت، میگه کفر بما انزل علی محمد، این کافر شده با آنچه که بالای رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل شد. این کفر دون کفر میگن. این اصطلاح رو چی میگن؟ اگر در جایی که گناه کبیره هست رسول الله صلی الله علیه و سلم کفر استعمال کرده، این میگن که کفر نیست، یکی کفر است که مخرج از ملت است، یک نفر کافر میشه از دین ببره. لکن کسی که کار میکنه این کافر نمیشه، لکن گناهش چی است؟ بسیار بزرگ و کبیره هست. حکمت چیست که کلمه کفر برش استعمال کرده؟ به خاطر ازی که یکی گناه کبیره هست و یکی کفر است. ای از کفر کده پایین تر است، لیکن از گناه کبیره هم کده چی هست؟ بزرگ است. این 3 عمل، کسی که همراه عادت ماهوار با خانمش نزدیک میشه، کسی که از عقب نزدیک میشه و کسی هم که پیش کاهن و فالبین میره و فال میبینه او را تصدیق میکنه. متوجه شدیم؟ این حدیث هم که من بر شما خواندم، این حدیث شریف در شماره 522 سنن ابن ماجه هست و شیخ ناصر الدین گفته که این حدیث صحیح است. اصطلاح دومی که استعمال کرده چی است؟ که الله به نظر رحمت به طرفش نمیبینه کسی که کار میکنه. عن ابی هریره عن النبی صلی الله علیه و سلم قال لا